برادر عزیز حبیب خدا میگویم من وقتی نزد دروازه جنت ایستادگری میکنم اکثری آن کسانی که در این جنت پرنام پر نعمت خدا میبرند از تمام نعمت این جنت استفاده میبرند از اکثری آدمای مسکین فقیر بیچاره ناتوان بی‌صاحب جاست پیغمبری خدا ما چک بگو بقبض بگو بقبض بقبض مردمی که در دنیا پولدار بودند مردمی که در دنیا نامشون پیغمبری خدا بگی بگی هیچ نمیکنم بچه لا تزول قدم عبد يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه زنام پرسیم من أين اكتسبه از کجا این درآمدی تو از کجا از کجا این مبلغ برایت آمد از کجا این خوشی ها پیش براخی این راحتایی که تو در دنیا کردی اینا از کجا را کردی یا بوری دیگه یا بوری دیگه یا بوری ما دیگه میپرسیم من أين یا بوری دیگه اکتسبه و کدام را تو یا کردی یا بوری دیگه و فیما انفقه کی کدام را این کلاش پول دادن خدا را تو صرف کردی دو ثواب خدا دارد خدای مهربان دولتان اجازه زاید کنه لیکن در برابر زاید کردن مال شما خدا ایمان شما را قوی کند خدا ترسی شما را زیاد کند نه ما چکشتی بریم انصاف و شفقتی شما را زیاد تو کشی کند ایساس شما را ملت دوستار کند اسلام دوستار کند حس ملی شما را خدا زنده نگه دارد خب برادر عزیز خدا برای این که مبلغ داد و تو دختر صنف 8 بری به آبرو کنی که او بیچاره با کشتار تیار است برای 400 دلار تو حیات چه میسوزد همینطور اول از غم فرزندان دست یاد میخورد مالک برادر روی عزیز سفید دوستان این لایک نموند. Спасибо за просмотр и дальше об таджикиноге. Подписаться на Занжирока, Буджакана, Нарчилика, Бардори. А вот на Шероина.